أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज 27 मई है। حضرت امیرالمومنین پس از تلاوت شهادتین و استعاذه و بسم الله و سوره فاتحه فرمودند امروز 27 می است. این روز در جماعت احمدی به نام روز خلافت شناخته می شود. ما هر سال در این روز یا چند روز پس و پیش آن به مناسبت خلافت همایشا برگزار میکنیم. دلیل این کار چیست؟ پاسخ این سوال را همواره باید مد نظر خویش داشته باشیم و به فرزندان و نسل‌های خویش هم تشویق کنیم که به این موضوع تفکر و تأمل کنند. این روز 27 به 1908 بود که خداوند متعال در آن مطابق به وعده های خویش از روی لطف و فضل در جماعت احمدیه نظام خلافت را تأسیس نمود. خداوند متعال به حضرت مسیح موعود علیه السلام وعده داده بود که جماعتش را پیشرفت و اطلاع دهد و این وعده در این روز مزبور تحقق یافت. حضرت مسیح موعود علیه السلام از مدت اعضای جماعت خود را برای فراق خود آماده می کردند و می گفتند هیچ کسی از مرگ رهایی ندارد. خداوند متعال حتی پیامبران را هم وقتی مأموریت خود را به انجام برساند برمی دارد. آن حضرت مکررن جماعت خود را خاطر نشان می کردند که زمان بازگشتشان به سوی خدا نزدیک است، اما همزمان این بشارت و مژده هم می دادند که جماعتشان پیشرفت می کند و نشر می یابد و تمام وعده های خداوند متعال با ایشان به طور حتم تحقق می یابند و هیچ کسی نمیتواند مانع پیشرفت جماعت احمدیه شود. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هم در یک فرمان خود از دوران خود تا آخر الزمان، یعنی تا بعد از حضرت مسیح موعود علیه السلام، نظام خلافت را به تصویر کشیدند. ایشان صلی الله علیه و آله و سلم در مجلسی به اصحاب خود فرمودند مادامی که خدا بخواهد در میانتان نبوت برقرار میماند، یعنی وجود مبارک حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در بین اصحاب باقی میماند،
سپس خداوند متعال آن را بر می دارد و خلافت برتری و سبک نبوت برقرار می شود، یعنی آن خلافت راشده تأسیس می گردد که به طور کامل از نبوت پیروی می کند. سپس خداوند متعال هرگاه بخواهد این نعمت را هم برمی دارد. از مدتی در سلسله بیان شرح احوال صحابه شرکت داشته در غزوه بدر از خلفای راشدین ذکر خیر می کنم و امروز ذکر خیر حضرت ابوبکر رضی الله عنه جاری است. در ذکر خیر تمام خلفا این نکته مثل روز روشن آشکار شده است که همه خلفا دوران خلافت خود را بدون هیچ غرض و به پیروی از سنت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و دستورالعمل قرار دادن قرآن شریف گذرانده اند. گویی در هر گام کوشیدند که از طریق نبوت تأسیس نمایند. به هر حال حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در ادامه فرمایش خود می فرمایند: پس از آن چنان که تقدیر شده پادشاهی جابر و ستمگر به روی کار می آید و مردم از آن خسته و کوفته می شوند. زمانی که این دوران به پایان رسد آنگاه از روی سرنوشت دیگر پادشاهی قهار و ستمگرتر از گذشته برقرار می شود و تاریخ شاهد است و حتی امروز هم مشاهده می کنیم که فرمانروایان مسلمان که از دین اسلام دورند با رعایای خود بسیار ظالمانه رفتار می کنند. پس چه دولت سیاسی باشد یا پادشاهی، هر کسی که به دولت می رسد گرایشش بیشتر به دنیاست. به هر حال حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می فرمایند: زمانی که با امت اسلامی این وقایع پیش می آید آنگاه رحم خدا می جوشد و او این دوران ظلم و ستم را به پایان می رساند و خلافت بر طریق نبوت برقرار می شود. پس از فرمودن این مطلب آن حضرت ساکت شدند. پیش گوی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مربوط به پایان یافتن دوران ظلم و ستم مخصوص به کسانی بود که به خاتم خلفا مسیح موعود و مهدی موعود ایمان بیاورند و مطابق با تعالیمش عمل کنند. خداوند متعال برای ریشه کن کردن این ظلم و ستم تدارک دیده است. اگر مردم از این تدارک سود نبرند و به انکار خود پافشاری کنند آنگاه نتیجه همان است که امروز مسلمانان شاهدند. خداوند متعال به آنها عقل و فهم داد تا بتواند غلام صادق حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را بشناسند. نه این که پس از تکذیب مسیح موعود در ظلم و ستم به جماعتش بیفزایند. به هر حال گفتنی است که سکوت پیشه کردن حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از فرمودن این که در آخر الزمان بر طریق نبوت خلافت برقرار می شود
نشانگر این است که این نظام مدت مدیدی پا بر جا می‌ماند. پس آنچه برخی از مردم از روی نفهمی این حرف میزنند که این سکوت آن حضرت نشانگر آن است که این نظام خلافت هم طولی نمی‌کشد که از بین می‌رود، اشتباه است و اینان به راه خطا رفته‌اند. خود حضرت مسیح موعود علیه السلام توضیح داده‌اند که این نظام مستدام و پایدار خواهد بود. آن حضرت با خطاب به اعضای جماعت می فرمایند: به هر حال در باره نظام خلافت حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند: پس ای عزیزان، از قدیم سنت خدا همین بوده است که او دو قدرت را نشان می دهد تا دو شادی دروغین معاندان را خراب کند، که دو قدرت را نشان می دهد تا دو شادی دروغین معاندان را خراب کند. پس حال امکان ندارد که خدای تعالی سنت درینه خود را ترک کند. بنابراین از این سخنم که به شما گفتم غمگین و دلگیر مشوید، یعنی به سبب خبر وفاتم و دلهایتان نگران نباشد، زیرا مشاهده قدرت دوم هم برایتان ضروری است و فرا رسیدن آن برایتان بهتر است، زیرا آن دائمی است و سلسله‌اش تا قیامت انقطاع نمی‌یابد و آن قدرت دوم نمی‌تواند بیاید مادامی که من نروم. ولی وقتی رفتم خدای تعالی این قدرت دوم را برایتان می‌فرستد که همواره به همراهتان خواهد ماند، چنان که در براهین احمدیه وعده داده شده است. پس این کلمات آن حضرت که این وعده خداوند متعال است و این قدرت دوم یعنی خلافت تا قیام قیامت برقرار میماند، نشانگر آن است که اینچنین افراد همواره پیدا میشوند که خلافت احمدیه را محافظت میکنند. پس عادتمندند کسانی از ما که همواره به خلافت وصلند و به نسل‌های خود نیز توصیه میکنند که با آن وصل باشند و شور بختند کسانی که مایلند خلافت احمدیه را به دورانی تهدید نمایند، یا طرز فکرشان این گونه است. از این قبیل افراد همواره ناکام و نامراد میمانند، چنان که از تاریخ جماعت احمدیه پی میبریم. معاندان در هنگام انتخاب خلافت اول یا دوم روی ناکامی را دیدند. باری حضرت مسیح موعود علیه السلام با توضیح بیشتر درباره برقرار ماندن خلافت می‌فرمایند: آن وعده مربوط به برقراری خلافت نسبت به من نیست، بلکه برای شماست. چنان که خدای تعالی می‌فرماید که من جماعتت را که بالغ بر پیروانت است تا قیامت به دیگران غلبه میدهم. پس لازم است که روز فراقم بر شما بیاید تا بعد از آن روز فرا برسد که روز وعده دائم است. خدای ما وفا کننده وعده ها و خدای وفادار و صادق است و او تمام آن وعده ها را به تحقق میرساند که قول آن داده است. اگرچه این ایام آخرین روزهای این دنیا است و بلاهای فراوان است که زمان نزول آن است، ولی لازم است که این دنیا پا بر جا بماند مادامی که آن اخبار به تحقق رسد که خبر آن خدا داده است. هنوز وعده های بیشمار است که قرار است وفا شود.
آن حضرت فرمودند من از طرف خدا به شکل قدرتی ظاهر شدم و قدرت مجسم خدایم و پس از من بعضی افراد دیگرند که مظهر قدرت دوم خواهند بود. پس خداوند متعال برای نشأه دوم و پیشرفت اسلام وعده هایی که به حضرت مسیح موعود علیه السلام داده است آن وعده ها به طور قطع تحقق می یابد انشاءالله. اعضای جماعت روزهای غلبه اسلام و ایام پیشرفت جماعت را خواهند دید انشاءالله. کسانی که به خلافت وصل میمانند همواره وارث افضال الهی می‌گردند. مقدر است که جماعت احمدیه در جهان گسترش یابد و به همین حضرت مسیح موعود علیه السلام خبر داده‌اند. آن حضرت درباره غلبه جماعت خود بر معاندان می‌فرمایند این سنت خدای تعالی است و از زمانی که انسان را آفریده است پیوسته این سنت خود را نشان می داده است که از پیامبران و رسولان خود حمایت می کند و آنها را بر معاندان نشان غلبه می دهد، چنان که می فرماید کتب الله لاغلبن انا و رسولی. و منظور از غلبه این است که هدف پیامبران این می باشد که حجت خدا بر روی زمین تمام شود و هیچ کسی نتواند با آن مقابله کند و برای آن خدای تعالی با معجزات و آیات قدرتمند حقانیتشان را آشکار می سازد و صداقت و راستی که می خواهد در جهان نشر یابد تخم آن به دستشان می کارد، اما این تخم را توسطشان به تکامل نمی رساند بلکه دست دیگر قدرت خود را نشان می دهد و چنان اسباب و عواملی فراهم می سازد که آن اهدافی که تا حدودی ناتمام مانده بود به تکمیل می رسد. پس این پیشگویی هایی که حضرت مسیح موعود علیه السلام گفتند و وعده هایی که ذکر کرده اند اینها به طور حتم به تحقق می رسند و توسط نظام خلافت که پس از ایشان جاری شده به تحقق می رسند. خداوند متعال جماعت را ترقی و اطلاع خواهد داد و در حال حاضر هم می دهد. خودش مردم را راهنمایی می کند، آنها را به خلافت وصل می نماید، وگرنه این کار خارج از توان انسان است. بستن افراد جماعت و خلیفه به پیوندی که نظیرش ممکن نیست و خارج از توانای انسان است، فقط کار خداست. و خداوند متعال نه تنها دل آن مردم را به خلافت وصل می کند که از پیش احمدی‌اند، بلکه آنان که بعداً خودشان به احمدیه می گروند و هنوز به خوبی تربیت هم نشده اند قلبشان را نیز به خلافت بسیار محکم پیوند می دهد و این کار فقط از خدای تعالی برمی آید. اینان همان اخلاص و وفا که پس از بیعت با حضرت مسیح موعود علیه السلام نسبت به ایشان نشان می‌دهند. همان اخلاص و وفا را برای به انجام رساندن مأموریت حضرت مسیح موعود علیه السلام و به نام آن حضرت نسبت به خلافت هم نشان می‌دهند. به گونه‌ای که مردم با حضرت خلیفه اول بیعت کردند، اگر آن نشانه ظاهر و باهر تایید و نصرت الهی نبود پس چی بود؟ بجز چند تن منافق که در هر جماعت حضور دارند، فداکاران خلافت بیشتر و بیشتر شدند و حضرت خلیفه اول منافقان را سرزنش نمود و آنها را به جای خود نشاند و دیگر جرأت نداشتند قطع علم کند.
سپس در هنگام انتخاب خلافت دوم هم به رغم غوغا به پا کردن و ایجاد فتنه و فساد این ماندان که در زمان خلافت اول با نفاق در جماعت زندگی می کردند، اعضای جماعت با حضرت میرزا محمود احمد خلیفه دوم مسیح موعود بیعت کردند و پس از آن دنیا شاهد است که چطور جماعت منازل پیشرفت و ترقی را به سرعت طی کرده. در جهان مراکز تبلیغ جماعت تأسیس کردید، مساجد ساخته شد و کتاب‌های جماعت انتشار یافت و آن کارها که برای انجام آن حضرت مسیح موعود علیه السلام مبعوث شده بودند به طور مستمر و تداوم انجام یافت. سپس خدای تعالی در سومین خلافت با وجود حمله شدید در دولت وقت جماعت احمدیه را پیشرفت داد. کسانی که خواستند کاسه گدایی به دست جماعت بدهند، خودشان به نحو بسیار وخیمانه از این دنیا کوچ کردند. سپس در چهارمین خلافت باب جدید از پیشرفت و ترقی باز شد و منظره های تازه از تایید و نصرت الهی به چشم خورد و راه های نو برای اشاعت اسلام گشایش یافت. کسانی که خواستند دستان خلیفه وقت را قطع کنند، دستهای خودشان بریده شدند و بدنهایشان در فضا پراکنده شد، ولی گام پیشرفت اسلام هرگز باز نیستاد. عرصه تبلیغ وسیع‌تر گشت. شبکه تلویزیون امتیه تأسیس کردید و توسط آن احمدیه پیام احمدیه به هر خانه‌ای رسیدن گرفت و این در واقع گام به سوی تکمیل وعده های خداوند متعال با حضرت مسیح موعود علیه السلام است و اگر کسی درک کند همین اصل حقیقت است. پس اگر این به تحقق یافتن وعده های خدای تعالی نیست، پس چیست؟ سپس در پنجمین خلافت هم خداوند متعال چشم اندازهای تایید و نصرت خود را به نمایش گذاشت. راه‌های جدید رساندن پیام اسلام و انجام مأموریت حضرت مسیح موعود علیه السلام گشوده شد و به جای 7-8 شبکه تلویزیونی به زبانهای مختلف احداث شدند. به زبانهای مختلف برنامه‌های متنوع شروع به ترجمه شد و به اقصای نقاط جهان که امتیه‌ای نمی رسید دیگر رسیدن گرفت و به مردم هر کشور و منطقه به زبان بومیانشان پیام احمدیه ابلاغ گردید و در نتیجه صدها هزار روح سعادتمند به احمدیه گرویدند. فارغ از این، خدای تعالی به علاوه برنامه‌های MTA و رادیوها خود نیز مردم را راهنمایی نمود و از طریق رؤیاها و کتاب‌های جماعت توفیق داد که به احمدیه بگروند. زمانی که تاریخ احمدیه را بررسی می‌کنیم، پی می‌بریم که چطور خدای تعالی بعضی افراد را در دوران حیات حضرت مسیح موعود علیه السلام راهنمایی می‌کرد تا به آن حضرت ایمان بیاورند و سپس همین سلسله راهنمایی در دوران حضرت خلیفه اول نیز ادامه پیدا کرد و خدای تعالی خودش مردم را به سوی احمدیه راهنمایی نمود و روح‌های سعادتمند به احمدیه گرویدن و سپس در دوران دومین خلافت هم بسیاری از واقعی پیش آمده و در خاندان‌های قدیمی این روایت هنوز هم نقل می‌شوند که چطور خداوند متعال به نیاگانشان توفیق داد که حق را بپذیرند.
سپس در دوران سومین خلافت هم این سلسله در حال تداوم دیده می شود. در دوران چهارمین خلافت هم خداوند متعال ارواح سعید را به سوی احمدیه سوق داد. این همه این اتفاقات در واقع نتیجه وعده های خداوند متعال با حضرت مسیح موعود علیه السلام بود. پس این گونه در دوران هر خلافت بر تعداد افراد جماعت احمدیه افزوده شد. روش خدا در دوران خلافت خامسه نیست بر همین منوال است. خدا برای تبلیغ دارد راههای تازه را مهیا سازد و قلوب مردم را برای گوش دادن و پذیرفتن به پیام حضرت مسیح موعود علیه السلام که در حقیقت پیام حقیقی اسلام است مایل می کند. چون این اتفاقات رخ می دهند که نشانگر تایید خالص خداوندی هستند. در غیر این صورت تنها تلاش های انسانی نمی توانند این نتیجه را به بار بیاورند که مردم این پیام را بپذیرند. اینجا چند واقعه را بیان میکنم که نشانگر این امر هستند که چطور خداوند متعال دلهای مردم را به سوی اسلام احمدیت باز گرداند و چطور بر آنان صداقت خلافت احمدیه روشن و آشکار ساخت و چطور برای خلافت در دلهای مردم محبت و مودت را ایجاد کرد. گینه بیساو کشور دوردست آفریقا است. آنجا رفیقی به نام عبدالله است که قبلا مسیحی بود و بیان میکند که مدتی پیش او در رؤیا دید که شخصی با ریش سفید و دستار داشت به مردم سخنرانی میکرد و مردم با سکوت کامل آن سخنرانی را گوش میکردند و او میگفت که روش سخنرانیش خیلی ساده و از روش سخنرانی مرسوم ما متفاوت بود. هنگامی او بیدار شد چیزی سر در نیاورد و هر چه که بود به دست فراموشی سپرد. بعد از مرور چند روز بار دیگر رؤیایی را دید که همسان رؤیای قبلی بود و آن چهره در ذهن او نشست. بار سوم او مانند رؤیای قبلی خوابی دید، اما طی این مدت او داشت برای شناسایی هویت این شخصی تلاش میکرد اما نتواند پی ببرد. روزی به شهر نزدیکی روستا به نام فرین رفت و اتفاقا رو مسجد ما آورد که در آن شهر قرار دارد. آن روز جمعه بود. احباب جماعت ما بر شبکه امتیه به خطبه من گوش میدهند. او می افزاید که من شما را دیدم و بیدرنگ از آقای معلم پرسیدم که شخصی که خطبه ارائه می دهد چه کسی است؟ او پاسخ داد که این خلیفه ماست. به هر حال او با آرامش خطبه را می شنید، گوش می کرد و بعد از خطبه جمعه همراه با همه احباب جماعت ما نماز جمعه را به جا آورد. بعد از پایان نماز فوراً سرپا شد و گفتگو را اینطور راه انداخت که امروز اسلام را می پذیرم و خدا در رؤیا 3 بار به من این شخص را نشان داد و این خواب بر روح من تأثیر فوق‌العاده‌ای گذاشت و از مدتی دنبال جستجوی این شخص می بودم، اما امروز از قضا در مسجد ده شما اومدم و خلیفه را دیدم. این همون چهره است که در رؤیا ملاحظه کرده بودم و منظری که در خواب دیده بودم همین بود که مردم دارند با سکوت کامل سخنرانی را گوش می‌دهند و من وارد دین اسلام احمدیت می‌شوم. این روش راهنمایی یک فردی است که اهل منطقه دوردست است. نخست رؤیا را می‌بیند، سپس خدا چنین اسباب را مهیا می‌سازد که آن منظر در حقیقت و واقعیت مبدل شود. بعضی هم گویند که چرا ما این چنین واقعیت را تجربه نمی کنیم؟ این فضل خداوندی است که هر کس را از بندگانش را که او بخواهد راه می نماید، اما برای جلب این فضل فطرت نیک ناگزیر است و رغبت و تمایل به طرف خدا نیز الزامی است. به ختم آن شخص چنین نیکی را به جا آورده باشد که خدا اینطور او را هدایت نموده است.
علاوه بر این امیر جماعت احمدیه گامبیا نوشت که آنجا یک زن به نام خانم سیستر فاتو است. او 60 ساله است. آن خانم می گوید که در منطقه شان افراد یک گروه اسلامی آمدند و علیه جماعت احمدی شروع به صحبت کردند و این که احمدی ها کافر هستند و هرگز نتوانند وارد بهشت شوند، نباید با آنها هیچ نوع داد و ستد داشته باشید. بیشتر از اهالیان روستا سخنشان را پذیرفتند، اما این زن نگران گشت و برای راهنمایی از خدا شروع به دعا کرد. بعد از مرور چند روز آن زن رویایی را دید که افراد گروهی که به روستایشان بازدید کرده بودند چشمانشان همانند ستارگان برق میزنند و در دست قرآن دارد، اما شکایت میکنند که نتوانیم تحریر قرآن مجید را ببینیم. آن موقع آنها شروع به سر و صدا کردند که خدا ما را کور کرده است، اینطور نمی توانند معاش خود را تأمین کنند و رسوا و نابود گشتند. آن زن میگوید که در رویا دیدم که اعضای این گروه خواستند که با خلیفه جماعت احمدی مصافحه کنند، اما نتوانند در انجام این کار موفق شوند و بدون تردید بر صداقت احمدی اذعان دارند، اما این امر مانع انجام این کار است که مبادا مریدان خود را از دست بدهند. خلاصه بامداد روزی بعدی آن زن این رؤیا را با خانواده خودش در میان گذاشت. حضور انور می‌فرمایند مردم حرف میزنند که در آفریقایی ها فقدان فهم و نظر وجود دارد، اما اون زن این رؤیا را اینطور تعبیر کرد که منظور از این که با وجود داشتن چشمای درخشان نتوانند متوجه تحریر قرآن شوند، این است که از حق به کلی بی بهره شده اند. پس واقعات قبولیت احمدیت بعض مردم چنان شگفت آور می باشند که نشانگر این امر هستند که تایید الهی خالص به مردم این منظره را می نشاند. گواتمالا یکی از کشورهای آمریکایی جنوبی است. اینجا مسجد ماست و از مسجد ما یک جایی به نام سان مارکوس بر مسافت 250 کیلومتر بر مرز مکزیک قرار دارد. خانم ژورینیکا یک خانم اهل آنجا میگوید 10 سال قبل در رؤیا شخصی را دیدم و او به من گفت که راه صداقت و حقانیت اسلام است و به من گفت که قرآن بخوان، اما او گفت که نتوانم قرآن بخوانم، ولی آن شخص گفت که تو بتوانی. بامداد روز بعدی آن خانم با شوهر و پدر خود این خواب را در میان گذاشت. آنها گفتند که اسلام راه راست نیست، این مذهب متعلق به تروریسم است. حضور انور فرمودند همه اینها مسیحی هستند، اما آن خانم میگوید که از این پاسخ خانواده خود طمانین قلب را نیافتم و توسط اینترنت راجع به اسلام شروع به تحقیق و پژوهش کردم. حضور انور فرمودند توسط اینترنت خودش تعلیمات اسلام را شروع به یاد گرفت. روزی داشت در بازار میرفت که یک خانم محجبه را دید، با نگاه به حجاب و خیلی کنجکاو شد و با او ملاقات کرد و ازش پرسید که این چه جوری لباس است. آن خانم گفت که من مسلمان هستم، بدین خاطر حجاب کرده ام. اینطور ارتباط این خانم با حجاب برقرار شد و او در مورد اسلام به شرح و بسط بیان کرد. این خانم مزبور احمدی بود. آن زن گفت که با گوش دادن به تعلیمات اسلام من بیعت کردم، اما اعضای خانواده‌اش برای بیعت رضایت نمی‌دادند و به هر طریقی اعتراض می‌کردند و من نتوانستم پاسخ اعتراضاتشان بدهم. آن خانم به خانم احمدی در خانه خود دعوت کرد و گفت که من خانواده خود را جمع می‌کنم و تو باید به اعتراضاتشان پاسخ بده. پس ما متعدد مجالس تبلیغی را برگزار کردیم. حضور انور فرمودند آن خانم فقط بیعت نکرد
بلکه این پیام را به دیگران نیز رساند. رفیقان خود را جمع کرد و برایشان تدارکات مهمانی را نیز دید. آن خانم یک پسر را نیز داشت و او در دانشگاه در سال نهایی آموزش قانون را می‌بیند. او نیز بیعت کرده است. آن خانم تا این حد به اسلام احمدیت علاقه داشت که خودش توسط اینترنت قرآن کریم ناظره را یاد گرفته است. متعدد سوره های را حفظ کرده است. علاوه بر این او نتوانست زبان عربی را بنویسد، اما به زبان رومی خود از اول تا آخر قرآن کریم را نوشت. آقای امیر میگویند که هنگامی برای بازدید رفتم، دفتر او را دیدم و تمام قرآن را با دست خود نوشته بود و اکنون نوشتاری زبان عربی را یاد میگیرد و در آن قرآن را می نویسد. اینطور خدا نه تنها ارواح سعید را در جماعت می آورد، بلکه آن وعده هایی که متعلق به زمانه بعد از درگذشت حضرت مسیح موعود علیه السلام هستند و خدا آن وعده ها را به ایشان داده بود ایفا می نماید. در کشور اندونزی یک منطقه دوردست است. آنجا نوجوانی را تبلیغ کردند و او فوراً بیعت کرد. آقای نور رئیس محلی آن جماعت میگوید که قبل از اینکه او برگردد بهش چند کتاب و بروشرهایی که در بردارنده عکس‌های حضرت مسیح موعود علیه السلام بودند دادم. هنگامی او به خانه خود رسید، پدرش بروشر را دید و ازش پرسید که این عکس چه کسی است؟ آن نوجوان گفت که این عکس امام مهدی است و دیروز رویا را دیده بودم که امام مهدی تشریف آورده اند. چون از قبل تا حدی معرفی جماعت را داشته بودم، پس بلافاصله بیعت کردم. همین که پدرش این حرف را شنید و گوش کرد، گفت که من نیز تعهد بیعت را دارم. اینطور خدا مردم را کشان کشان به جماعت می آورد. یه معلم جماعت آقای عزیل کریم از کشور بورکینا فاسو است که میگوید که شخصی به نام آقای احمد اهل منطقه ماسو او مرتب شبکه رادیویی جماعت را میشنید و گوش میکرد و به جماعت همدردی میکرد. گاه به گاه اعانه مالی نیز پرداخت میکرد، بلکه بعدا مرتب به پرداختن اعانه شروع میکرد. اما وقتی بهش گفته میشد که باید بیعت کنید، او در بجاوری این کار مسامحه می‌ورزید. اعانه را شاید در صندوق اعانه عام نپرداخته باشد، بلکه در صندوق وقف جدید یا در صندوق دیگری جهت صدقه داده می باشد. به هر حال اعانه را پرداخت می کرد. حضرت انور می‌فرمایند وقتی در غنا متعین بودم، این امر را مشاهده کردم که کثیر تعداد مردم به مسئولین جماعت ما اعانه را پرداخت به ترس از اینکه اگر به روحانیان خود بپردازد، آنها در تأمین نیازهای خودشان صرف خواهند کرد، اما جماعت احمدی در مصرف درست به کار خواهد برد. پس اینطور آنجا مردم اعانه را می‌پردازند. به هر حال آقای حمید روزی رؤیایی را دید که مجلسی برگزار شده بود و مردم در محوطه حضور دارند و تعدادی از مردم بیرون از آن محوطه بودند. او میگوید که من مشاهده کردم که تمام افراد که درون محوطه حضور دارند اعضای جماعت احمدی هستند. آن موقع گفتم که من نیز یکی از آنها هستم، مرا نیز اجازه ورود بدهید. سپس صدایی به گوشم رسید که تنها بیعت کنندگان مجاز ورود در این محوطه هستند و چون تو بیعت نکردی به این دلیل مجاز نیستی که وارد شوی. در همان روز بعداً او بیعت کرده. مسیح بشری نتواند او را عضو جماعت کنند، اما نیک سریش بود که خدا او را ضایع نکرد و اینطور او را هدایت داد. در این رخداد پاسو به این اعتراض کسانی است که میگویند ما رؤیایی را نمی بینیم. برای این اول باید پاک سرشت و خالی و ذهن شوید و دعا کنید و در همان صورت خدا را رحم نماید. دوست به نام آقای محمد کونی از کشور مالی است و او توسط رادیو شبکه جماعت را شنید و حرفهای مخالفین جماعت را نیز شنید. سپس از خدا شروع به دعا کرد که بهش راه راست را بنشاند. آن دوست میگوید که
بعد از آن خوابی را دیدم که بزرگ داشت میگفت هر شخص وارد این جماعت خواهد شد، خواه امروز یا بعد، چون که همین تقدیر خداست. حضور انور می افزایند خدا به حضرت مسیح موعود علیه السلام این وعده را داده است و چنان که حضرت مسیح موعود علیه السلام فرموده است به وسیله انعام خلافت احمدی این هدف به پایه تکمیل خواهد رسید. مبلغ جماعت گینی بساو نوشته است که آقای عثمان تازه بیعت کننده است. بهش خبر رسید که خویشاوندانش در تعداد زیادی به جماعت احمدیه می‌گروند و او بعض روحانیان را جمع کرده و به آن منطقه آورد تا آنها علیه جماعت اعتراض کنند. معلم ما به آنان گفت که ما جلوی شما را نخواهیم گرفت و شما بتوانید اعتراضات کنید، اما نخست باید به پیام و دیدگاه ما گوش بدهید. سپس هرچه را بخواهید با آرای برهان و دلیل انجام بدهید. روحانیان از گوش دادن به دیدگاه خودداری کردند و اما آقای عثمان قبول کرد و به قصد شنیدن به پیام جماعت آمد. برای راجع به آمدن حضرت مسیح موعود علیه السلام بیان کردن. روزی که او آمد روز جمعه بود و بر شبکه MTA خطبه من در جریان بود. ما بهش گفتیم که اگر وقت داره یک کم خطبه را بشنو. او گفت که زیاد وقت ندارم، ما بتوانم یک کم بشنوم. اما وقتی شنیدن خطبه را شروع کرد متوجه امام نماند که چقدر طول کشیده است و تمام خطبه را شنید. سپس گفت چنان که شنیدم طبق آن جماعت احمدی نمیتواند کافر باشد، چون خلیفه شما سرگذشت اصحاب پیامبر را ارائه میدهند و جماعت کافر نمیتواند این کار را انجام بدهد. بعد از این او از مخالفت جماعت دست کشید و بعد از اندک مدت به جماعت احمدی گروید و نه تنها عضو جماعت شد بلکه تبلیغ جماعت میکند، مرتب اعانه مالی را میپردازد. حضور انور فرمودند این تأثیراتی است که خدا در خطبات خلیفه دوران میگذارد. یک مبلغ محلی کشور کنگو کینشاسا بیان میکند یہ منطقه کمپین مهم تبلیغی را آغاز کردیم. افراد غیر از جماعت احمدی مخالف منظم را شروع کردند. بعد از 3 روز از همین مخالفین یک نفر به نام آقای عثمان به مرکز ما ارتباط برقرار کرد و گفت که او میخواهد با همراه با سایر افراد خانه خود وارد جماعت شود. وقتی ازش علت این کار را پرسیدن آقای عثمان گفت روزی همسرم شبکه های ماهواره‌ای را تماشا میکرد که شبکه شما MTA را دید، چون من در مخالفت احمدیت پیشی می جستم و همسرم مرا فراخواند و وقتی علیه جماعت شروع به ناسزا گفتن کردم همسرم گفت که نخست برنامه کامل را تماشا کن، سپس دیدگاه خود را ابراز کن. آن موقع نیز بر MTA خطبه من پخش می شد. آقای عثمان می گوید که بعد از شنیدن خطبه متقاعد شدم که صدایی که به گوشم رسیده تصویر حقیقی اسلام است و بعد از گوش دادن به خلیفه در صداقت جماعت احمدی هیچ نوع شک و تردید ندارم. حضور انور فرمودند این کمال من نیست بلکه وعده‌ای که خدا به حضرت مسیح موعود علیه السلام داده بود که توسط خلافت مأموریت ایشان علیه السلام را به پای تکمیل خواهد رساند و این ابراز افضال خداوندی است. سر مبلغین گینه بساو بیان میکند که در یک جماعت تبلیغ کردیم و بیشتر مردم جماعت احمدی را قبول کردند، اما 4 خانواده از قبول احمدیت خودداری کردند. هنگام یک تیم ما برای تنصیب لوازم برای شبکه MTA آنجا رفت. معلم جماعت ما خانواده هایی را که از پذیرفتن جماعت خودداری کردند نیز دعوت کرد و به آنها گفت که این شبکه اسلامی ماست، باید این را تماشا کنید و اینطور فرصت دیدار عکس حضرت مسیح موعود علیه السلام و خلیفه دوران به شما میسر می شود. پس آقای معلم میگوید هنگام تنصیب به تکمیل رسید و بعد از به جا آوری نماز تلویزیون را روشن کردن. خطبه جمعه من داشت بر شبکه MTA پخش میشد. افراد غیر از جماعت با تعمق خطبه را میشنیدند و گوش میکردند، چون
آن خطبه در زبان انگلیسی پخش می شد، لذا معلم ما گفت که من برای شما ترجمه می کنم. یکی از آنها گفت من نمی توانم متوجه بشوم، اما سوگند می خورم که شخصی که حرف می زند قطعا نمی تواند دروغ بگوید و اگر او خلیفه جماعت احمدی است، جماعت هرگز دروغگو نیست. و همان وقت اعلام قبولیت احمدیت کرد. معلم ما از کشور مالی می نویسد که شخصی به مرکز ما آمد و گفت که من با پایبندی رادیویتان را گوش می دهم و می خواهم بیعت کنم. آن آقا فرم بیعت را پر کرد و از آنجایی که با سواد بود گفت اگر موادی در زبان فرانسوی است به من بدهید تا استفاده بکنم و به همکارانم هم بدهم. معلم ترجمه فرانسه کتابی که مشتمل بر خطابهای من درباره امنیت به نام بحران جهانی و مسیر صلح است به او داد. او همانجا کتاب را باز کرد و با دیدن عکس شروع به گریه کرد. سپس گفت که گذشته در داون بودم و همیشه از خداوند برای صراط مستقیم راهنمایی می‌خواستم. در آن زمان خلیفه مسیح را بارها در خواب دیدم ولی نمی‌دانستم که کی است، چه کسی است. امروز فهمیدم که دعای من قبول شده است و خداوند متعال به من راهنمایی کرده است. خانم نسمو، یک زن از اهل عرب، میگوید که 2 سال پیش از بیت وقتی اولین بار عکس حضرت مسیح موعود علیه السلام دیدم، عکس را مخاطب کرده گفت آیا عرب هستی؟ قبلا درباره کودک ذکر میکرد که در برنامه خطهای کج کشیده بود و نوشته بود که حضور پرنور من شما را دوست دارم. به هر حال میگوید بچه ها دروغ نمیگویند و این در قلب من تاثیر زیادی داشت. او نیز بعد از مدتی بیعت کرد. میگوید من عکس را دیدم و حضرت مسیح موعود علیه السلام از حضرت مسیح موعود علیه السلام پرسیدم که از صورت شما معلوم می شود که مرد دینی هستید و دروغ نمیگویید، اما بازم حرف شما را تایید نمی کنم که از آسمان فرستاده شده، یعنی از خداوند متعال آمده اید. میگوید پس از 2 سال از آن مطالعه کردم و در اوایل 2016 بیعت کردم. هنوز در مورد خلافت شک می داشتم. شیطان نفسم می گفت چطور ممکن است تمام زندگی خود را به مدعی خلافت بسپارم؟ چرا به چنین شخصی نامه بنویسم و حال خود را به او بگویم که چه فایده خلافت است؟ بیان میکند که اما این شبه و مطالعه کتاب حضرت مسلم موعود و خلافت راشده و کتاب نظام خلافت و اطاعت زائل شد و همه بر من آشکار شد. سپس من نامه نوشتم و از جواب وی آن شبهه و شک به کلی خلاص شد و یقین پیدا کردم که خلافت جانشین حضرت مسیح موعود علیه السلام است. یک کسی دیگر می نویسند محبتی که خداوند در دلها میگذارد خیلی محکم میگذارد و ما دلیل آن را نمیدانیم. سپس میگوید به همین دلیل است که اکثر احمدی ها با حضرت مسیح موعود علیه السلام به خصوص و با خلفای او به طور عموم مانند کودکان عشق می‌ورزند و پیش از بیعت ما چنین عشقی نداشتیم. مبلغ از نیجریه میگوید در یک جلسه پرسش و پاسخ مردم این بحث را مطرح کردند که به جای اینکه فرزندان را با پدرشان نسبت بدهند، باید آنها را به نامهای خانواده‌ای که از زمان اجدادشان هستند نسبت بدهند. در این مورد به آنان گفته شد که تعلیم قرآن این است که بچه ها را به پدرشان نسبت بدهید. بعضی ها به ویژه‌ای غیر احمدی تازه بیعت کنندگان اطمینان نمی داشتند و می گویند ولی بعد از 2 روز وقتی شما بر موضوع اصحاب خطبه می خواندید و حوادث حضرت زید بن ثابت را نقل کرده گفتید که اهل عرب زید را زید بن محمد فرا می خواندند. آنگاه حکم خداوند نازل شد و آنان را
به پدرشان نسبت دهید. با شنیدن این خطبه تمام جماعت و آن دوستانی که 2 روز پیش بحث می‌کردند بسیار خوشحال شدند که حالا خلیفه وقت ما را راهنمایی کرده است. عده‌ای فکر می‌کردند که شاید در این 2 روز مبلغ به خلیفه وقت این خبر را فرستاده است و سپس خلیفه دربارش ذکر کرده است، اما او گفت که من هیچ خبری نفرستادم. پس میگوید ما خیلی خوشحال شدیم که خدای متعال جواب سوال ما را داد و در این خوشحالی یکی از اعضای ثروتمند جماعت تلویزیون بزرگی دیگر برای سالن بانویی مسجد خرید تا آنان هم از نعمت خلافت محروم نشوند. بعد گفت که بعدن گفت خلافت در دل هاست. اکنون کسانی که در مناطق دور افتاده در کشورهای مختلف زندگی می کنند و از ملت‌های مختلف و از نژادهای مختلف هستند، کی است که از میانشان ارتباط با خلافت ایجاد می کنند؟ حتما یک کمک خداوند متعال است، وگرنه فکر انسانی حتی نمی تواند در مورد آن فکر بکند. سپس خانم بریفان زنی از نورس می گوید که هر احمدی رسپاس می گوید که حضور پرنور در قلب و چشمان ما میزیستند و ما برای وی دعا میکنیم. ما در این دنیا هیچ غم و اندوه نداریم جز این که به فکر راههایی باشیم تا او را خوشنود کنیم و بار او را تقسیم کنیم. وی در خطبه های خود بیان فرمود که چگونه صحابه کرام جسمهای خودشان را سپر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ساخته از ایشان محافظت میکردند. وقتی به این منظره فکر میکنم چشم تر میشود، گریه میکنم و به این فکر میکنم که اگر در چنین موقعیتی بودم چه میکردم؟ آیا مقاومت میکردم؟ سپس از خداوند متعال دعا میکنم که به ما نیروی عنایت بفرماید که مانند این اصحاب با نثار جان و مال و نسل‌های خود از خلیفه زمان و خلافت محافظت کنیم. از سالها در نماز دعا میکنم که خداوند به تعداد غم و اندوه که وی را احاطه کردن فرشته ها را بر او نازل کنند و آنان او را احاطه کنند. پس این رابطه اخلاص و وفا است که خداوند متعال در دل مردم ایجاد میکند و انشاءالله تا روز قیامت این گروه با وفا و خالص به جماعت حضرت مسیح موعود علیه السلام عطا خواهد کرد. خلافت احمدی را عطا خواهد کرد. اهل دنیا نمیتواند این را بفهمند. چون یک زن از اهل عرب در آلمان بیعت کرد، آشنایش از او پرسید آیا قادیانی شدی؟ تازه بیعت کننده پاسخ داد که شما عرب اینجا زندگی میکنید ولی نمیتوانید هیچگاه بر کاری هماهنگی کنید. در جماعت احمدی امامی هست و بر حکم او جماعت میستد و می نشیند، لذا در کارهایشان برکت است. پس اکنون به من بگو، پاسخ بدهید چه خیری در شماست که باید به تو بپیوندم و آنها را ترک بگویم. پس در زمانی که هر احمدی با خلافت ارتباط عمیقی دارد وارث نعمتهای خداوند متعال خواهد بود. برای این کار باید اعمال خود را با تعلیم خداوند متعال تطبیق بدهیم. آن وقت این نعمت سودمند خواهد بود. همین پیمان خداوند است، یعنی کسانی که به او ایمان دارند و حق عبادت او را به جا می آورند آنان کسانی هستند که از فیض برکات خلافت مستفید خواهند شد. یعنی ما باید به خدا ایمان کامل داشته باشیم و حق عبادت او را به جا بیاوریم و هر عمل ما خواستگار خوشنودی خدا باشد. آنگاه فیض خدا را می‌یابیم. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند خداوند متعال در قرآن کریم عمل صالح را با ایمان قرار داده است. عمل صالح به آن میگویند که در آن حتی یک ذره شورش وجود ندارد. آنها میگویند اگر حتی یک نفر نیکوکار در خانه باشد همه خانه نجات بیابد. بدان که تا کار نیکی داشته باشید فقط ایمان آوردن فایده ای ندارد. پس باید گهگاه در ذات خود محاسبه کنیم تا شیطان نتواند بر ما حمله بکند. خداوند متعال پدران ما را قادر ساخته است که به حضرت مسیح موعود علیه السلام ایمان بیاورند. یا ما را توفیق داده است که به او به ایمان بیاوریم.
این لطف اوست و برای تداوم بهره‌مندی از این فیض باید دائما ایمان خود را افزایش بدهیم و مراقب آن باشیم تا هر یک کس ما از آن فیض هم قسمتی به دست بیاورد که درباره آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیشگویی کرده بودند و خداوند آن را به حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز وعده داده است، یعنی نظام خلافت. پس باید خود را محاسبه کنیم که چقدر با خلافت ارتباط داریم تا بتوانیم با هم متحد شویم و یگانگی خدا را در جهان تثبیت کنیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام یک جای دیگر می فرمایند خبر خوب برای شما این است که میدان قرب خالی است، یعنی میدان قرب خداوند متعال خالی است، میدان رفتن به سوی او خالی است. هر ملتی عاشق دنیاست و دنیا به چیزی که خدا را خوشنود کند علاقه ندارد. دنیا توجهی به سوی خدا ندارد. کسانی که میخواهند با تمام قوا وارد این در بشوند، یعنی از در منتها به خداوند وارد شوند، این فرصت را دارند که جوهر خود را نشان بدهند و از خداوند اجر بگیرند. این فکر نکنید که خدا نبودت خواهد کرد. تو بذر دست خدای هستی که در زمین کاشته شده. از خداوند میفرماید که این بذر می روید و نمو خواهد کرد و از هر طرف شاخه ها خواهند رویند و یک درخت بزرگی خواهد شد. سپس می فرماید خداوند به من خطاب کرد و فرموده است که من به جماعت خود خبر بدهم که سانی که ایمان آورده‌اند چنین ایمانی که دنیا با آن خلط نیست و ایمان آلوده به نفاق یا بزدلی نیست و آن ایمان از هیچ درجه از اطاعت بی بهره نیست، چنین افرادی قوم برگزیده خداوند متعال هستند و خدا می‌فرماید اینها هستند که قدم‌هایشان قدم حق است. همه اینها در رساله الوصیت گفته است که در آن درباره آغاز خلافت هم مژده داده است. پس این فرمان وحی به این نکته توجه می کند که هر احمدی باید با خلوص و وفا با خلافت ارتباط داشته باشد و فقط آنان حق بیعت را ادا خواهند کرد که به این معیار می رسند. وقتی چنین خواهد شد آنگاه حق جشن روز خلافت را ادا خواهد شد. خداوند همه ما را توفیق بدهد که حق بیعت خلافت را ادا خواهیم کرد و لطف خدا نیز به دست در بیابیم. امروز یک اعلامیه نو دیگر مبنی بر این است که جماعت کشور غنا امروز جلسه 3 روز خود را برگزار می‌کند. جلسه 2 روز در 27 و 28 به مقام بستان احمد است. علاوه بر این آنها 119 مرکز در سراسر کشور ساخته‌اند که 5 تا از آنها مراکز بزرگ جمعی هستند و شریک صوتی و تصویری به یکدیگر متصل هستند. جماعت غنا در فوریه 2021 تأسیس شده بود. مولانا عبدالرحیم نیر برای بنیانگذاری از لندن به غنا رسید. سال گذشته از غنا میخواست جشن‌های اجتماعی خود را برگزار کنند، اما به علت شیوع کرونا نتوانست. بنابراین اکنون تصمیم گرفتند که برنامه‌های 2 ساله 2022 و 2023 در راه ادامه دهند. خداوند متعال جلسه ایشان را از هر جهت برکت بدهد و همه احمدی ها در اخلاص و وفا پیشرفت کنند. همینطور جلسه سال گامبیا امروز برگزار می شود، همچنین 3 روزه است. خداوند این را نیز از هر جهت برکت بدهد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر